برای سبزی عیدمون از گندم کامل استفاده میکنیم. دقت بکنید که گندم حتما باید گندم کامل باشه و گندم پوست کنده نباشه تا جوونه بزنه. یک پیمونه گندم رو من داخل آب ولرم خیسوندم و اینو برای 24 ساعت ما کنار میگذاریم. دوستان 24 ساعت از اینکه ما گندما رو خیسوندیم گذشته. همونطور که میبینید نوک گندما جوونه زده. در این مرحله آب گندما رو خالی میکنیم. بعد از اینکه آب گندما رو گرفتیم، مرحله چیدن گندم روی ظرف مورد نظرمون هستش. ظرف مورد نظرتون رو تهش رو کاملا با یک لایه پنبه کاور بکنید. بعد از اینکه کاملا ته ظرفتون یک دست کاور شد، با استفاده از یک اسپری آب معمولی و یا اگر اسپری ندارید با استفاده از دستتون پنبه ها رو کاملا تر بکنید. و به راحتی از گندم خیس خوردمون یک ردیف یک دست روی ظرف گندم میچینیم. وقتی که گندم ها کاملا یه دست شدن، مقداری اسپری کنید روی گندم ها رو با آب. اگر اسپری ندارید با دستتون هم میتونید آب بچک کنید. و کاری که میکنیم ما اینو کنار نور میذاریم و هر روز با آب اسپری میکنیم و اینا به راحتی رشد میکنن. فقط دقت بکنید که نذارید که گندماتون زمان رشد کردن خشک بشن. همیشه چک بکنید اگر خشک بودن حتما آب اسپری بکنید. زیاد از حد آب نزنید که ته گندما کاملا آبکی بشه، به مقدار مناسب که فقط گندم ها تر بشن، ریشه هاشون تر بمونه. خب دوستان همونطور که میبینید فکر میکنم بعد 5-6 روز هستش که این سبزه ها کاملا آماده هستن. به همین شکل هر روز هر موقعی که دیگه نیاز داره آب بهشون بپاشید و اینا همینطوری سبز میشن و بلند میشن و آماده‌ان.